In Afghanistan ist es schlimm zurzeit. Dort herrscht Krieg. Diese Sätze haben sich explizit oder sinngemäß über viele Jahre und Jahrzehnte in unser kollektives Bewusstsein gebrannt. Ein Land, in dem man nicht sein will. Soweit die landläufige Ansicht. Was Krieg und eine schlimme Lage hierbei genau und über unterschiedliche Okkupationsphasen hinweg bedeuten, ist Sache von Wahrnehmung, Verhandlung und Definition. بله یا به کمپ خارجی ها من وظیفه داشتم ماسون خورد تبدیل دم برو به کماندو اعمال کاغذایم به اوزی ارزان قیمت هسته ولی یک دو روز دیگه من کار داشتم که برم به کماندو وظیفه بگیرم کار چند سال اینجا هستین و اول حکم نهایی شده؟ نه فقط محکمه اول ما خلاص شد ولی به من برات میداد اما دختر گفت قاضی از نودا پیسه خورده گفت بکش قیت نودا یک سال حتی از پرسان که خود نودا نفر دیدی گفت نه. شما قبلا گفتین قاضی از من چیز خواست چی خواست شما؟ قاضی نه سارونوال گفت $4000 و من بعد تو از اون قمندانی من راه میکنم. تو نداشتم من گفتم سه اولاد خوب برو سر بازار بفروشم تو $4000 بیارم و کجا تو $4000 میگیری؟ خب دوستان عزیز من احساس میکنم که خواهر ما به ناحق در زندان است برای که ایرا به تهمت ناق و هم برای که دوست خود آورده در خانه یا چی خب هیچ چیز ندارن سند به هر حال در این اتاق تقریبا 14 نفر است با 4 طفل و اگر خواهرای ما حاضر باشه ما امی اتاق رویایتان دور بتین یک چی میگیریم رویایتان دور میتین آیا من یک دختر 7 ساله دارم تکلیف قلب دارم من کدو قانون که دخترم به پرورشگاه جان ما پشت میلای زندان باشم چی قسم دولته چی قسم قانونیه من اگه گناهی میداشتم من به دل مرمان نبود 10 سال من بندگی قبول میکردم من اگه مرد به خانه میدیدم میکشیدم به 1000 سال من قبول داشتم گپ دولت این چی قسم دولته که سند نداره مردم میاره اینچه قتل میکنه به کدو قانون به کدو خواهرای وقت است که هست اینجا بله چند ماه شده 6 ماه شده من میجا کسی دنبال کار منیه بده و کسی نیه که مثلا از من خبر بگیره 3 اولاد منجی پرتای خود اینجی دوستان عزیز من از کمیسیون حقوق بشر که همکارم همین لحظه ما را فیلمبرداری میکنن خواهش میکنم تا دوستی خواهر عزیز ما را بررسی کنن انشالله ایشان هم به خاطر امرای ما هستن امیدوار هستیم هر چیز زودتر تو از اینجا بریم انشالله با امید خدا پس خواهر گلم بشید تشکر خیلی آبم بنوش زندان ببینین که اینجا چی پرده های مقبول Wer sich darauf verlässt, dass sich grundlegende Menschenrechte, persönliche Freiheiten oder pluralistische Gesellschaften gewissermaßen automatisch entwickeln, wird schon von der jüngsten europäischen Geschichte Lügen gestraft. Während einer kurzen Periode Ende der 70er Jahre wurden in Afghanistan weitreichende persönliche Freiheiten gewährt. Frauen konnten sich ohne Schleier oder männliche Begleitung in der Öffentlichkeit freizügig bewegen. Was folgte, war ein Rückfall in archaische Verhältnisse und ein Strudel von Repression, Gewalt und Krieg. اندازه‌گیری کنم ما برای خود حقی از این میتم که بوتی زانه اندازه‌گیری کنم امی مسئولیت هم باید بفذاریم که ما به حیث یک دولت مسئولیت نانی از اونها مسئولیت تعلیم از اونها مسئولیت صحتی از اونها هم متقبل شویم و اینطور نمیشه که مثلا درباره صحتی از اونها درباره تعلیم و دیگه خدمات اجتماعی از اونها هیچ مسئولیت پذیر نباشم و فقط وقتی که دیدم که نمیشه برای خودت حالا دا کردم بود دا خانه میشه محترم مولوی صاحب شما با رهبر طالبا آقای محمد عمر هم ملاقات داشتید در روزهای اول او هم با حیث یک آدم عادی هر کس میتونست او را ببینه ما هم در وقت دیدیم و حتی چندین دفعه در مسائل مختلف نظر خود برشان ابراز کردیم و مشوره دادیم که مسائلی که به نظر ما به نفع مردم بودن و مسائلی که ما را به دنیا به حیث یک قریه به حیث عضو یک قریه نزدیک می ساختن مشوره ها داده بودم و برشان گفته بودم اما یکی عمل نکرده اون مشوره ما را
گوش نکرده مربوط شما یعنی وقتی که خود جدا کردین ترس ندارین از اون؟ نداریم یا نداشتم. یعنی الان که شما جدا هستین ما اونا هنوز هم سر قدرت هستن. آها چرا نه اینا که هستن همیشه اینطور کرده که کسانی که یک چند وقت همراه از اونا کار کرده اونا را به هیچ قیمت تحمل نمی کنه که را جدا کنه و بیاید همینجا همراه نظام موجود خدمت کنه به خاطری که Mariam Wahed versucht als Privatperson und als Vorsitzende ihres Vereins einerseits direkt und unmittelbar zu helfen, beispielsweise inhaftierten Frauen in Afghanistan. Andererseits leistet sie auf politischer Ebene Lobbyarbeit für die Schwachen und Mittellosen. Nur für euch bin ich von sehr weit hierher gekommen. Wir haben die Männer gebeten, sich zurückzuziehen. Und ihr könnt jetzt die Burka über den Kopf ziehen, damit ich eure netten Gesichter sehen kann. Es ist mein Wunsch, dass ihr, meine afghanischen Schwestern, für eure Rechte kämpfen könnt. Mariam Wahed hat die Zeit der Freizügigkeit unter der kommunistischen Regierung als Jugendliche erlebt. Sie wuchs in liberalen Familienverhältnissen auf und konnte in den 80er Jahren in St. Petersburg Psychologie und Pädagogik studieren. Zurück in Afghanistan bekam sie Anfang der 90er Jahre eine Stelle als Dozentin in Kabul. Doch die politischen Verhältnisse haben sich gewandelt. Jeder, der mit den Sowjets kollaboriert hatte, wurde als Kommunist diffamiert und verfolgt. Mariam Wahed widerfuhr eben dieses Schicksal. Sie wurde misshandelt und gefoltert und sah sich 1995 gezwungen, ihr Heimatland gen Deutschland zu verlassen. Dort wurde sie als Flüchtling geduldet und musste viele Jahre um ihren Status kämpfen, bis sie schließlich 2010, also nach 15 Jahren, die deutsche Staatsangehörigkeit erhielt. Neben dem erlebten Gräuel hat auch diese Zeit der Ungewissheit ihre Spuren hinterlassen. Ihr ist es offensichtlich gelungen, diese Erfahrungen in eine Art positive Energie umzuwandeln und Gefühle von Empathie und Solidarität in konkrete Maßnahmen umzusetzen. Seit 2004 ist sie als Menschenrechtsaktivistin tätig und versucht, durch unzählige Reisen und Begegnungen Menschen unabhängig des Standes und der Anschauung ein Sprachrohr zu bieten. Die letzten Jahre zeichnen ein inkonsistentes Bild der Lage in Afghanistan, welches zugleich hoffen und bangen lässt. Immer wieder werden durch verheerende Anschläge mühsam aufgebaute Strukturen, Vertrauen und Zuversicht zunichte gemacht. Andererseits sind neben einem langen Atem der NGOs kleine Keime der Hoffnung zu beobachten. Ein solcher ist das Engagement von Mariam Wahed und ihrem Verein Frauenhilfe Afghanistan, Schutz und Bildung. Sie ist der Ansicht, dass fortdauernde Gewalterfahrungen eine enthumanisierende Wirkung haben. Konkrete Kriegserlebnisse sickern durch alle Ebenen einer Gesellschaft, bis in die Kinderstuben. An dieser Stelle muss mit pädagogischer Fachkenntnis angesetzt werden, um diesen Effekt gewissermaßen umzukehren und einem humanistischen Menschenbild, das extremistischen und fundamentalistischen Einflüssen widerstehen kann, Vorschub zu leisten. Seit 2015 setzt sie sich auch mit Jugendlichen, die auf der Flucht sind, auseinander. خودتان یک پناهنده هستین وضعیت پناهنده ها را در استانبول و در خود شهرهای دیگه ترکیه ارزیابی کنین از دید خودتان. خب ما یک افغان هستم به نام عمر از کابل آمدیم. دیگه وضعیت پناهنده اینجا بسیار خراب است به اثر بیکاری و بیروزگاری که در کابل بود. از اونجا ما پناهنده شدیم آمدیم به طرف ترکیه. در اینجا بسیار وضعیت پناهنده بسیار خراب است. اصلا کمکی نیست، اصلا کسی توجهی نداره. بسیاری کساست که شب‌ها را در لبای بر در پارک‌ها خو میکنه، بیروزگار میگرده. ملل متحد هم که میرن به حساب کیس یا ثبت میکنه، هیچ نوع توجهی نیست. یک شهر دیگه روانت میکنه بسیار دور نزدیکای سرحد سوریه، سرحد ایران، در این شهرها روانت میکنه. اونجا یک کوپن میتید، اونم کوپن میگیره. خصوصا که جوانا خو هیچ درباره ما کیسیاش کدام توجهی خاص نیست.
که توجه کنه. فامیل داران هم عینش نه کدام پول کمک میکنه، نه به حساب درس اولادش، نه به حساب چیز. خودتان می کار کنین، پیدا کنین، اینمی کار است. خب چه تغییرات بین پناهنده های افغانی و سوریایی است؟ سوریایی اقوال از سوریایی است. خب بر سوریایی ها چی دادن؟ همه چیز می حق اول در هر نگاه. اگر به حساب قاچاق مونا براین، حق اول به سوریه داده میشه، به افغان داده نمیشه. أخبرت السكيورتي على باب السفارة أنه لدي أوراق من السفارة من شخص في أستراليا، وهذا الشخص بعث لي الأوراق إلى السفارة الأسترالية. عندما أدخلوني إلى السفارة أتى شخص وتكلم معي بلهجة غريبة، يعني أنه أنت سوري. عندما ذهبت إلى اليو وجدت ناس كثيرة، يعني منهم الإيرانيين والطاجكستانيين والأوزبكستانيين والعراقيين والأفغانيين. تكلم مع اليو لكن دون جدوى، يعني شخص سوري يعني لا حقوق. يعني يمكن أن نختصر الشخص السوري بكلمتين. Vor dem Hintergrund der Erkenntnis, dass beinahe alle eklatante Gewalterfahrungen gemacht haben, stellte sich Mariam Wahed die Frage, wie es möglich ist, Afghanistan bzw. dessen Gesellschaft mit einer derart traumatisierten Generation wieder aufzubauen. Ihr Ansatz fußt auf Erziehung und Bildung, das heißt zunächst Alphabetisierung und Selbstbestimmung, vor allem auch für junge Frauen, und auf der Beteiligung an einer bürgerlichen Zivilgesellschaft. و ما میدیم که چقدر مهاجرین تا سن 18 ساله و کمتر از او در آلمان آمدن که ما اونا رو سرپرستی میکنیم. نظر شما چیست برای همچون یک مؤسسه بزرگ انکشافی برای همین شهر برای افغانستان لازم است؟ من فکر میکنم که واقعا نیاز هست در افغانستان که چنین اداره ایجاد شود، اما یک بخش دیگه کار شما مربوط وزارت کار و امور اجتماعی است که اونا وزارت کار و امور اجتماعی در این بخش مسئولیت دارن، مسئولیت عمده را اونا دارن. اما چون وقت بحث مهاجر و پناهجو مطرح میشه، طبعا کار مشترک میشه. ما بعد از تحقیقات امور اجتماعی به اساس تمام دوستا و همکاران دولتی و غیر دولتی تانستم یک تحقیق اجتماعی در افغانستان در حال حاضر بکنم و از اون جمله دیدار بود دیروز در پرورشگاه دولتی شهر کابل علاودین بلا که شما دیروز باز رفتین درست حسابی با ایشان صحبت کردین. در تحقیقات ما به این نتیجه رسیدم که اطفال ما متاسفانه در حالت بسیار خراب هستند و عاطفی مسلکی با تأسف کم بود و از آنجایی که من یک کانسپت بسیار بزرگ برای وطنم دارم و بسیار جدی و قبلا برای شما هم گفتم، میخوایم بگوییم که نظر شما درباره تأسیس یک مؤسسه بزرگ حمایه تمام اطفال افغانستان از دامن مادر تا 18 سالگی، حتی همین معلولین و معیوبین و حتی همین اطفالی که در پرورشگاه هستند در شاهباد از این دفعه میباشد چی از فرنده افغانستان؟ که میفهمیم امروز هم شما دیدین انفجار شد. مملکت جنگ زده و در حال جنگ است. همین الان هم جنگ توقف نکرده. متاسفانه اطفال آسیب پذیر فوق العاده زیاد داریم. والدین خود از دست میدن، یتیم میشن و بالاخره در مجموع حمایه ما را کار داره. باید حمایهشون کنیم. متاسفانه استانداردی که برای یک طفل، ما مخصوصا میم سر پرورشگاه، یک استانداردی که برای طفل ضرورت باشه از نظر همین خوارک‌های مقبل بیکار هستن، همین جوانای ما که بیکار هستن متاسفانه طرف اروپا میرن. اونا تنها بیکار نیستن، اونا را امنیت هم تهدید میکنن که میرن. شما دیدن انفجار هم یا نگفتن؟ این تهدیدات است که اونا میرن. بله، چی مکاتب ابتدایی است، چی مکاتب ابتدایی است برای اینکه در آینده مکاتب ابتدایی ما باید بسازیم؟ خب تکنیکی اینستیتوت ها تکنیکی بله مسلکی دیگه مکاتب عالی خدایی بیارتم کل مکاتب داریم. چقدر کودکستان داریم؟ کودکستان بسیار.
شما چی میگه؟ دوکومنت فیلمی که جان بگیره یک وقت جهانی میشه. این جهانی میشه که یک انسان مثلا که من میخوام که سبیل الله بسر چون که انسان تو خطر بازار کیست بسر خدا چیست Auch hier in Deutschland trifft sie immer wieder Menschen, die sich in der gleichen Lage befinden wie sie damals. شما برادرایی که در این هایم یا در این لاگر و کم زندگی میکنین که من به چشم خود دیدم در چه حالت شما زندگی میکنین میفهمم شدیداً سخت و مشکل است، اما با آن هم این خوب است که جهان از زبان خودتان بفهمید. هر کدام شما یک کیس سیاسی دارین یا کیس اجتماعی دارین یا به هر نوع که هست از افغانستان اینجا آمدین، بی دلیل نبوده. این هم من میفهمم، هم شما میفهمین و هم سیاستمدارای جهان میفهمین. اما این که به حق افغان‌ها جفا میشه. من جمشید خلیلزاد و یکی از خبرنگاران و ژورنالیستان افغانستان در شمال افغانستان خبرنگار بودم. البته مدت 16 سال است که من تحصیل کردم و 5 سال است که من خدمت به وطن خود از طریق رسانه خود خدمت میکنم. جای خیلی تأسف است که نشست بروکسل و تصمیمایی که ارگان‌های دولتی و زیره به خود افغانستان کردن بسیار جنجال برانگیز است. حکومت‌های افغانستان با صحبت‌هایی که در مقابل خود آلمان میکنن خیلی متفاوت است. نمیدونم دیدگاه در کجاست. من به صفت یک خبرنگار میگم اگر صدای مرا حکومت آلمان و حکومت اشرف غنی میشنوه کجای یکی از افغانستان امن است که تصمیم گرفتن که کابل، هرات و مزار شریف امن است. باور کنین که ما به صفت یک خبرنگار میگم بدترین امنیت به میسه ولایت است. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من برادری مرادی، یک تن از شهروندان کابل، ولایت اصلی من از ولایت میدان وردک هستم. من من حیث یک باشنده کابل خودم کارمند موسسه جایکا من حیث ترجمان کار میکردم همراه موسسه جایکا. به نظر من وضعیت فعلی افغانستان بسیار خراب است. فعلا امنیت بسیار خراب است. ما خودم من حیث یک ترجمان همراه خارجی ها کار میکردیم با موترهای ضد مرمی. همیشه میرفتیم این طرف و طرف با ما 50 دانه گارد بود. کردین و آمدین قدم رنجه کردین تا از مشکلات برادرای مهاجر افغانستان با خبر شوین و درد و صدای مردم یک جای جهان برسونین. نظر به این تجارب که مدارم در این 30-40 ساله که عمر مدارم دیگه جهان غرب سیاست مدارای جهان خودش میفهمه که در افغانستان چی وضعیت است. این اصلا این مهاجرین اینا هدفشان این است که اینا باید نابود شود. اگر آلمان، حکومت آلمان، سرداران آلمان، سیاست مدارای جهان میخواه اینا نابود شود، خودشان به دست خود اینا را نابود بکنه. حکومتی که امنیتش تا پشت کنارابش باشه به کل ما معلوم است. حکومت واقعی حکومتی است که در دشت بیابانش را بری. امرای بوجی و امرای پلیتای کنکریتی به حساب 6-7 نفر که نفر تیر شده نمیتونیست. این دولت امنیت خود میگرفته نتونه. امنیت ما رو چطور میگیره؟ پس امنیت نیست. امنیت نیست. من بیادرم امرای خودم شهید شد. مثل ریسمان کشی که او طرف خود کش میکنه او طرف خود کش میکنه و آمدن و پیمان امضا کردن همون چیزی که قراردادی که بود امضا کردن و عواقب از این نسنجیدن که مردم به چی مشکلاتی. با خدا قسم که ما برای که آمدیم 10 بار مرگ به چشم دیدیم. کلمه امنیت خو اصلا بود بسیار بزرگ داره مگر نمیشه اونم فقط ما میخوایم سر فیزیکال امنیت یا امنیت جانی صحبت بکنم که در امنیت جانی در افغانستان اصلا به هیچ کس نیست بغیر از 4 نفر زورداری که در اون منطقه و محل از نفوذ و قدرت زیاد برخوردار هستند. ما سالهای اول را که در اون منطقه رفتم در شهر جلال آباد بر شما میگم که ما دورترین نقطه میتونستیم بریم آزادانه بدون مشکل و هیچ نه اسکورت ما را بود اینا. امروزه تا فاصله 5 کیلومتری شهر جلال آباد کس رفتن نمیتونه.
قصای بسیار وحشتناک در اینجا وجود دارد که از پاره کردن اطفال گرفته تا به زنها را زنده به گور کردن، این تمامش قصایی هست که اصلا امید جان انسان راست میشه. ما متاسفانه نتونستم فیلم برداری را که ما بسیار عاجل حرکت کردم و از لحاظ امنیتی بسیار مشکل کلان داشتیم که بعد یک منطقه را به نام غازی امان الله خان میگن، اوجا افراد داعش اونا رو گرفتن آوردن، برشان گفته که شما هر کسی که یک خانم جوان داره فرداش رو دختر جوان داره فرداش رو بیاره برای ما معرفی کنه که ما با یکی از افراد خود او را به اصطلاح نکاح کنیم. ولی من یک آرزو مزید دارم از افغانای ما. زمانی که شما اینجا ماندگار میشه از شما خواهش میکنم شما باید لسان آلمانی را بخونید. عمده و مهم خواهرای ما که براتون ابلاغ کنم مسئله برگشت پناهنده ها دوباره به افغانستان است. این موضوع مرا بسیار ناراحت کرده به صفت او کسی که امروز ما آلمانی افغانی اصیل هستم، وجود که ما آلمانی شدیم، ولی من میفهمم که تک شما بسیار مشکلات اینجا رسیدیم و امروز وطنداران مرا پس دوباره روان کنم. برای من که یک آدم نیوترال باید باشم بسیار دردآور. شما چی میکنید؟ چی آمادگی دارید که شما را بر بگردانم؟ آیا پس رفتن براتان عادی است، نرمال است؟ ما حاضر هستم خودم همینجا خودکشی کنم، بچه ما بکشم ولی افغانستان نرم، چون جنگ است. اونجا بریم طالب ما رو بکشه از اینکه همینجا بمونیم بهتر است. واقعا دلسوزی کنید که مهاجران نتونن برگردن. این بیچاره‌ها که در دریاها غرق شدن آمدن به این بدبختی‌ها، در کوه‌ها، در صحراها گشنه به این بدبختی آمدن دیگه یک چیزی که از ما دفاع کنن دیگه. به خاطر مثل شما که دلسوز هستید ما چی کنیم؟ ما که جای نه بلد هستیم نه زبان بلد هستیم. مثل کرونا آمدی به اینجا انداختیم خود نه اینجا رسیدگی میشه نه در اون بالایش. همونجا در کشور خود زندگی میکردم. آواره نمیشدم که منت هر کشور ما بکشم. من در ایران هم زندگی کردم، زیاد منت کشیدم، الان هم منت میکشیم. چرا؟ تا کی؟ اگه جنگ نبود هیچ هموطن من از افغانستان هیچ وقت آواره کشورهای دیگر کشورها نمیشدن. کی باشه که خواهی خود دوست نداشته باشه، آرامی دوست نداشته باشه، آرام باشه ما دوست داریم برگردیم. آرام نیستن. سرگیریدنش چه رقم، زدنش چه رقم، اردوی ملی که کل اگه به یادش گیریه میکرد سایت و جوانای اردوی ملی رو چه رقم میکنه دایش و طالب کنه. اصلا 3 روز از ندیدن شب روز گیریه میکنم. خدا میگم به حالت افغانستان چرا کسی میکنه خدا بودونه بنده جوانای چی هست؟ بلکه میگن که افغانستان امن است. آیا امروز افغانستان نیست؟ در چی حالت است؟ مرد را دیدیم که 3 اولاد خود یک جا به یک قبر مانده. آیا چی میکشه؟ ما بدیم رو تکنیم تا که بریم پس روان ما کنه همینجا زرپر کنه ما اصلا نمیتونیم بریم. ما خانواده‌ای دیدیم که طالب رفته داخل خانهش دخترش را تجاوز کردن، همین روی پدرش بیادرش کشتن، مادرش کشتن. اینا جنگ نیست، این کشتن نیست، پس چی رقم باید باشه در افغانستان؟ من چجوری میتونم از خودم دفاع کنم در افغانستان در حالی که ببین دخترای من جوان است، میتونم در پیش رویم تجاوز کنن، میتونم هر کاری کنن. من در این راه به خاطر یک زن چی انداختم به خاطر دخترای در این راههای خطر. من خواهرا همراه شما من شخصا خودم کاملا هم نظر هستم. من شدیدا مخالف هستم که تک وطنداران دوباره به افغانستان هرچند وطن خود دوست دارم، هرچند به خاطر افغانستان آماده هم افغانستان رو کار کنم. اما این پناهنده‌ای که اینجا است به نظر من آدم عادی است، یک سرپرست هستم، به نظر من نباید برگردم. در اینجا شرایط کامل، شرایط آگاهی، شرایط آموزش، شرایط زندگی کردن مستقل براتون باید مهیا بسازن و شما هر کدامتون انسان‌های خودکفا باشید و شما یعنی اینا خوشم ندارن که مثلا ما همه بچه‌های ما خود ما حق زندگی داریم. هیچ کی در خوشی نمادنیم. تا کی باید داشتیم 30 سال که یک سرک پشتن. تا کی؟ برحال خواهرای ما از مبارزه خود از آموزش شروع میکنیم. درست است؟ از آموزش. انشاءالله که ما خود تکمیل کنیم که شما به صفت زنای مبارزه افغان قدم میکنیم
من فکر میکنم بهترین چانس برای بودباش در آلمان داره. در آلمان یعنی چند چیز بسیار مهم است: آموزش، شنیدن مسائل سیاسی، آگاهی از امور سیاسی و مسائل سوسیال. سوسیال چیست؟ کاری است که من میکنم، یعنی یک کارایی میکنیم که در جامعه تطابقات داشته باشه. نه کمک‌های خودی با مردم کش مشق میریزیم، گریه میکنیم. اگر افغانستان ایران میگه چه بندی بود؟ شوهر رو بود طالبات داریم روزه کن کنه چه بشه این طرفی برای چی اپاستار بره حتی با برزیل و برشتیم سرما بشه دارو پایم روش فکر میکنم درد شما مشترک است. یعنی که در چشمای شما مندوز میبینم این ترس و لرز که من در چشمای شما خواهرم میبینم من یک شما رو واقعا درد میکنم ولی که من خودم من در جای از چشمای خود بیرون میزنم و من در حقیقت یک غمشنکی میدانم و همه شما غمشنک هستم یه غم میدانم. Im März 2015 wurde eine junge Frau am helllichten Tage vor einer Kabuler Moschee von einem Lynchmob von einigen 100 Männern zu Tode gequält und verbrannt, nachdem sie fälschlicherweise bezichtigt wurde, einen Koran verbrannt zu haben. Zum ersten Jahrestag dieses Ausbruchs zügelloser Gewalt finden sich an gleicher Stelle Menschen zusammen und versuchen durch dessen Reinszenierung die Erinnerung wachzuhalten. Was Krieg und eine schlimme Lage hierbei genau bedeuten, ist Sache von Wahrnehmung, Verhandlung und Definition. Wenn man es jedoch herunterbricht auf die Abwesenheit von Frieden, besteht ein unerschütterlicher Konsens, der in gleicher Form hinsichtlich der Allgemeingültigkeit der Menschenrechte besteht. Sie wurden wahrgenommen, verhandelt und festgeschrieben, vor Jahrhunderten. Und sie werden tagtäglich missachtet und gebrochen. وارثان سیرت آدمی ساختارش از زن و مرد است که من ایره امروز در این جلسه به اصطلاح موفق محترم استاد رو میبینم از آنجا که همه میدانیم خداوند در ویژگی‌های فردی انسان از ظرفیت معرفت انسان با یکدیگر یاد کردن و بنی آدم فرستاد تا در کره زمین مانند آلا مرد زن با هم یک جا در تکامل زندگی بشریت سهیم باشند. من بسیار خوشحال هستم که امروز در جلسه شما قرار دارم. یک دنیا تشکری میکنم و بسیار خوشحال هستم که مردای ما امروز فعالیت میکنند چیزی که ما او را در حقیقت نداشتیم. ما نداشتیم که مردای ما بیای استاد شوند و بیاین اینجا استاد شوند و برای ما بیاموزند که خواهرا فرق جنده و جنسیت را بدانیم. و این برای من احساس خوشی داد محترم استاد که شما در این باره بسیار میتود آلا پیش میرین با اصطلاح تمام پونت‌ها و نقطه‌های اساسی یادآور میشیم که در کجا و خواهرها صحیح هستند. دقیقاً این کار است که در غرب از سالهای سال از جنگ جهانی به بعد شروع شد که حادثه‌ای که بین جنده و جنسیت یک مثلا مرحله رنسانس نامش ما گذاشتیم است. خوشبختانه در اروپا بعد از جنگ جهانی سرش کار شدن یعنی اتو نبوده که اروپا به این روال رسیده اینا بین مرد زن تفاوت نمی‌بینن چیزایی است که از سالهای قبل بوده نه خیر مانند با شما پرابلم داشتن
مرد سالاری در اون جامعه هم بوده، ولی امروز متاسفانه ما زیادتر ما خانما این مسئله را در افغانستان دیدیم، تمش چشیدیم و فهمیدیم و خود ما را انسان درجه دوم در جامعه دانستیم، در حالی که زن انسان درجه دوم نیست. اگر خداوند مرد اولویت داده نظر به بعض صفات برجسته که در اجتماع در بیرون داشتن، این اولویت داده که از آن لحاظ برای همسر خود و برای اولاد خود برسد. طفلی که به دنیا میاد حق زندگی سالم داره. هر طفلی که میاد حقوق اجتماعی حق انسانیشان است. از اون جمله از لحاظ صحی، از لحاظ از اینکه مکتب مدرسه برن، از لحاظ از اینکه به کودکستان برن، از لحاظ از اینکه در دامن پدر مادر سالم باشد، از لحاظ از اینکه طفل نباید شکنجه شود. ببینید اگر ما بتونیم این 5-6 چیزه بسیار کمترینش است حمایت کنیم، طفل سالم در آینده خواهد شد. افغانستان آبادیش تنها و تنها برای نیست که ما بگوییم جنریشن جنگ زده که 30 ساله و 40 ساله به بعد است میتونه افغانستان رو خود کنه، بلکه آبادی افغانستان مطمئنم که شما با من نظر هستید به دست اطفال امروزی، نوجوانای امروزی که جوانان یا آینده سازان آینده افغانستان است. پس من میخوایم همچی سازمان بزرگ یا یک مقام بزرگ در اینجا تأسیس کنم که اولاد حمایه کنی شود، خصوصا که هیچ طفل لب نکنه و این اطفال تا سن 18 سالگی حمایه میشن و زود توسط کمک‌های ما میتونن که درس بخونن، درس‌های فنی، فاکولته، خارج برن، مطمئنا انسان‌های شون که اونا یعنی نوع سازی بکنن. این از کانسپت من. اینا نظر شما چی است؟ تشکر مریم جان. شما میفهمید که افغانستان دارای قانون اساسی هست. در قانون اساسی افغانستان حقوق طفل، حقوق خانواده، حقوق انسان‌ها، حقوق بشر ذکر شده و دولت توان و قدرت توجه داره که اما هر جایی که وطندارای ما هستند یک محبت به وطن خود دارن میخواین از این طریق به اطفال از وطن خدمت بکنه، ما هم استقبال میکنیم. این قلباً به صفت یک مادر، به صفت مسئول وزارت امور زنان از همکاریتان تشکری میکنم و استقبال میکنم. اما تا جایی که من تحقیق میکنم واقعا آفرین میکنم. آفرین میگم به اون خواهرای ما که در همچون شرایط شجاعانه مبارزه میکنن. مبارزات شما مبارزات شجاعانه است. این چیزی است که من از هوا نمیگم، این چیزی است که من در این جامعه میبینم. لحاظا شما خودتان میبینید چه موفقیت‌ها را توانستید در سطح اقتصاد داشته باشین و چه موانعی را دیدین به صفت وزیر خانم‌ها در اینجا. با همکاری خواهرایی که در خود وزارت هستند، نماینده‌های ریاست‌های امور زنانی که در ولایات داریم، در وزارت امور زنان در ولایات برای خواهرای ما باز کردن، ما با همکاری از خواهرها، با همکاری خواهرایی که در جامعه مدنی هستند، در شبکه‌های زنان هستند، در پارلمان افغانستان هستند و خواهرایی که کار میکنند، واقعا با همکاری از خواهرها ما فعالیت‌های دستاوردهای بسیار چشمگیری داریم در این مدت یک سال. بین‌المللی داشتیم از وضعیت زنان افغانستان در کنفرانس CSW. ما مشکلاتی که داشتیم خواست از اونا را که بعضی مشکلات‌هایی که خواهرای ما داشتن